زیارت عاشورا خوندید. حضرت باقر علیه السلام در زیارت عاشورا فرمودن اگر تونستی هر روز بخونه این زیارت. بعضی هم موفقا میکنن. چرا زیارت پیغمبر هر روز؟ چرا زیارت امیرالمومنین من ندیدم؟ زیارت حضرت زهرا هست اما داره هر روز. امام حسن هست زیارتشون صلوات الله علیهم، ائمه اطهار دیگه. چرا هر روز؟ یعنی امام حسین دوره سال هر روز، اونم زیارت عاشورا که یک دوره و یک خلاصه و چکیده اسلامه. تولی تبری، تولی تبری، تولی تبری.